بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن الساعه. تفسیر و تعین و تعبیر موضوعی قرآن از منظر امامت. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 286. جهنم. یا انور النارین یا ابر البارین. جهنم وادی آتش و دود است و وسعت آن درست به اندازه بهشت است و برابر کل جهان لامتناهی می باشد، همانطور که در قرآن و سخن معروف پیامبر اکرم صلی الله آمده است. جهنم جهان انسانهایی است که در باطن و دل خود نتوانستند قدرتی پدید آورند که جهان هستی را به طور کامل هضم و جذب نمایند و آن را به طور ناقص و کال و نیمه جویده مصرف می کنند و در وجودشان تبدیل به آتش و دود و خفگی می شود و حیات را در آنها به خفقان می کشاند و رنجور و صغیر و سیاه می کند، مثل کوره‌ای که نتواند مواد اولیه خام را تبدیل به ماده روشن و رقیق و قابل مصرفی برای تولید کالای مورد نظر نماید و کالاهای تولیدیش همه ناقص و خراب و رنجاور و خطرناکند و موجب راحتی نمی شوند، بلکه وبال گردن می شوند و تمام عمر بایستی مشغول تعمیر آنها بود و عمر را فدای آنها نمود و در خدمت آنها رنج کشید و عمر را هدر داد، مثل همین کالاهای صنعتی مدرن که به جای خدمت به انسانها را به بردگی خود کشانیده و رنجور و بدبخت کرده اند و به قول قرآن نه بقا و حیات می بخشند و نه رها می کنند. و این تعریف سقر است که در قرآن غذا و کالاهای مصرفی اهل دوزخ نامیده شده است و جز اعتیاد و وابستگی هیچ خاصیتی ندارد و جز افزایش روزافزون قحطی زدگی و مصرف پرستی هیچ حاصلی به بار نمی آورد. جهنم هم چنین جهانی است که انسانهای اهلش از مصرف آن و از زیستن در آن جز عذاب نمیبرند و در گرسنگی و نیازهای فزاینده‌ای غرق هستند، زیرا کالاهای جهنم در وجود اهلش هضم و جذب نمی شود، همه تبدیل به ثقل و عفونت و ضایعات و مدفوع می شود و هیچ تبدیل به قوت و غنا و انرژی نمی شود، مثل کارخانه‌ای که تولیداتش همه ضایعات است ولی ضایعاتش را در بسته‌بندی‌های قشنگ و رنگ و لعابدار به فروش می‌رساند، مثل همه کارخانجات مادی و فرهنگی این تمدن جهنمی. پس جهنم جهان حرام است و هیچ چیزی در وجود اهالی آن حل و حلال نمی شود، نامحلول باقی میماند و وجود را تبدیل به مردابی سیاه و متعفن می سازد و می میراند و مرکز تولید مرض می شود. یعنی در وجود یک جهنمی هیچ چیزی تبدیل به نور نمی شود تا به کمال مصرف برسد و اضافات و ثقل و رسوب و نامحلول بر جای نگذارد. همه چیز نیم سوخته به مصرف می رسد و در وجود باقی می ماند. پس جهنم جهان ماده و ثقل مرده است و جهانی است که بر دوزخیان وارد شده و تبدیل به کمال یعنی نور نمی شود، تبدیل به آتش و دود و زغال و چرک می شود. پس جهنم جهانی بین ماده و نور است و وجود آدمی کارخانه تبدیل ثقل و ماده به نور و روشنایی است و اگر نتواند از پس این کار برآید در دوزخ قرار میگیرد، هم در درون و هم در برون، و قلب این کارخانه دل است. پس دوزخیان همانا منکران و غافلان از دل می باشند که خانه خداست و جهان را به کوره دل نمی فرستند تا به طور کامل تبدیل به نور شود، بلکه به صورت خام در ذهن و عجولانه می بلند. ذهن مثل چرخ دنده هایی است
که مواد اولیه خام را ریز و خرد می کند و هنوز تبدیل به مصرف نشده است و بایستی به دل برسد و در کوره دل پخته گردد. دوزخیان ذهن پرستان هستند و ذهن منکر دل در به ورود به دوزخ است و دل در به ورود به بهشت است که جهان نور و روشنایی و پاکی و تراوت و قوت و غنا و قناعت است و هر چیزی که اراده کنند حاضر است و هیچ تفاله و مدفوع و ضایعاتی هم در آنجا پدید نمی آید. جهان هستی عرصه حضور و ظهور و معرفی پروردگار است برای آدمی و سفره لامتناهی رحمت و کرم او در این محفل معارفه برای آدمی کل موجودات عالم هستی هستند و جریان حیات انسان هم چیزی جز روند ورود بر این محفل نیست و این ورود دو گونه ممکن شده است: ورود و حضوری از درب غیریت و حرامی و تکبری و با اکراه و این مواجه شدن با سیمای دوزخ جهان است و ورود بر اسفل السافلین عالم وجود است و درب آن هم ذهن است که کانال خودخواهی و خودپرستی و تفرقه و منیت و کبر است و حضور و ورود نوع دوم از درب خیشیت و حلال و خشوع و حب و شوق است و این مواجه شدن با سیمای بهشتی جهان است و ورود بر اعلی العلیین عالم وجود است و درب آن هم دل است که کانال ایثار و از خودگذشتگی و طلب و عشق است. راه ذهنی ورود به جهان و رسیدن به حضور خدا راه دریوزگی و حرص است و راه قلبی راه بینیازی و افتادگی است. جهنم وارد شدن بر خدا از سمت عدم است و مواجه شدن با ثقل و سیاهی و شقاوت و سختی و جرم و ماده است که ساقط شده در اسفل السافلین است و بهشت ورود بر خدا از سمت وجود است. چون خداوند عدم را یعنی آدم را از ایثار مطلق خود وجود بخشید، پس راه وجود و موجودیت یافتن هم راه از خود گذشتگی است که جز در عشق میسر نمی آید. عشق به انسان مخلصی که به دوستی با خدا رسیده است و خود دربی از درهای بهشت است، نه عشق خیالی به خدا و پیامبر و امامی مرده. همه محصولات ذهنی کاذب و باطل و ناقص است، حتی عشق ذهنی هم فسق است و جهل و خودفریبی است. همانطور که قرآن می‌فرماید همه مردم دوتا به بهشت یا دوزخ راه می‌یابند و راز رسیدن به بهشت دوستی خالصانه با یکی از خالصان درگاه خداست و راز رسیدن به جهنم هم دوستی با کافران و کذابان است. چون کافران منکر خدایند، یعنی منکر وجود خیش هستند، چون وجود انسان از خداست و بر جای خدا نشسته است. پس کسی که به دوستی با خدا رسیده صاحب وجود گردیده است و در وجود مستقر شده است و خود در بهشت خداست و دوستی با چنین کسی همان راه ورود به محضر خدا و جهان است، از درب ورود به بهشت و دل. و کافران عدم پرستانند و نمیدانند و همه عذابشان در ابتلایشان به عدم است و خداوند عدم را از عدمیت خلق نموده و وجود بخشیده است و عدم پرستی کافران یک پرستش و گرایش کاملا ناکام است. طلب و تلاش تمام عمر برای چیزی که نه وجود دارد و نه امکان وجودش هست مسلماً سراسر ناکامی و عذاب است و دوزخ جهان ناکامی فزاینده و لامتناهی است. و دوزخ جهانی است که وجود ندارد، یعنی جهانی کاذب و خیالی است و محصول کبر و انکار و کذب مردم نسبت به حق عالم وجود و خالق عالم وجود می باشد. زیرا ذهن کارخانه امیال و آرزوها و چیزهایی است که وجود ندارد و نسیه است.
پس ذهن پرستی عملاً عدم پرستی است و نسیه پرستی است. در واقع ذهن یادگار عدمیت ازلی آدم است که نقش وجود عالم هستی بر آینه خلأ نیستی ذهن امر را بر ذهن پرست مشتبه می سازد و آن را بسیار نزدیک و نقد و در دسترس حس می کند و دنیایش حس می کند و دنیا یعنی نزدیک شده. و این نزدیکی کاذب حاصل از فریب ذهن است و حاصل تلاش فائق آمدن عدم بر وجود است. پس دوزخ محصول نبرد عدم با وجود است که جهان هستی را تبدیل به ثقل نموده و اسفلی و پست و لاینحل و حرام می سازد و بر اهلش جهنم می کند. از جهانی که از دید ذهن به دست می آید جهانی دوزخی در درجات گوناگون است. و این است که خدا و پیامبر و امام ذهنی هم وهمی و جعلی است و عدمی است و به عدم می کشاند و اهلش را به دوزخ می رساند. و این امر مکرراً در قرآن آمده است که خدای حرفی و ظنی شرک است و اهلش را به ضرر عظیم در دو دنیا مبتلا می سازد. پس فرا رفتن از ذهن که همان از خود گذشتگی می باشد و گذشتن از جهان آرزوهاست به معنای گذشتن از دوزخ است و در دوزخ نماندن است. این است که قرآن می فرماید که کل مردم به دوزخ وارد می شوند و فقط مؤمنانند که از دوزخ عبور می کنند و در آن نمی مانند. این همان تجربه ذهنی و شناختن ماهیت ذهن است و گذشتن از ذهن است و رفتن به سوی دل است. پس دوزخ سیمای کذبی و ریایی و غیر واقعی جهان است و جایگاه کذابان و ریاکاران است و حاصل مشتبه شدن امر وجود بر عدم است. عدم یا آدم پنداشته است که بدون خدا میتواند وجود یابد. این پندار همان جهان پنداری دوزخ است بر پندار پرستان. ولی از آنجا که تصویر این پندار از عالم وجود گرفته شده است، پس دوزخ جهانی است سرگردان بین عدم و وجود. و دوزخیان نه به کلی معدوم می شوند که عذابی نکشند و نه وجود می یابند و این است که کافران با مرگشان بر برزخ جهان که همان سرگردانی بین عدم و وجود است وارد شده و سیمای این وضع باطنی خود را علنا می بینند. همانطور که قرآن این وضع را درباره کافران این گونه هم بیان داشته است که نه زنده اند و نه مرده. و نیز دوزخ هم این گونه وصف شده است، نه بقا می بخشد و نه معدوم می کند و نه رها می سازد. برزخ حقیقت نیمه وجودی نیمه عدمی کافران است که در صفات جهنم لمس می شود. حس و رابطه و درک کافران از جهان هستی و وجود خودشان مثل رابطه انسان با خودش در آینه است که در عین حال که گمان می کند که تصویرش عین خود اوست و بسیار بسیار نزدیک است، ولی این تصویر هرگز به دست نمی آید و واقعیت ندارد و همین ناکامی راز عذاب است. ناکامی نرسیدن انسان به خودش در آینه. هستی و حیات کافران و دوزخیان در دنیا و آخرت بسیار بسیار شبیه این مثال است و شاید مثالی از این دقیق تر برای وصف دوزخ و دوزخیان میسر نباشد. جهانی که در وجود داشتن آن اصلا نمیتوان تردید کرد، ولی وجود ندارد و نقش خیال است. و مولای رومی علیه السلام میفرماید: ای نشسته تو در این خانه پر نقش خیال، خیز از این خانه برو، رخت ببر، هیچ مگو. مسئله ضلالت و ظلمت جهان کفر نیز به همین معناست.
یعنی کافران فقط با سایه جهان و عالم موجود سر و کار دارند و سایه جهان را خود جهان پنداشتند و جهان سایه ها جهان اوهام و خیال است و هرچند دنبال سایه خود می دوند به آن نمی رسند و کار کافران سراسر در دویدن است و عجله و شتاب از ویژگی آنهاست و ناکامی پی در پی غایت همه تلاش های آنهاست. پس دنیا پرستی و ماده پرستی و ظاهر پرستی همان طبع عدم پرستی و پوچگرایی بشر است، ولی چون انسان مجبور به وجود داشتن است و معدوم شدنی نیست، عالم وجود و جهان هستی را تحت شعاع عدم دریافت می کند و این دریافت همان ماده دیدن وجود است، حالان که همانطور که قرآن می فرماید جهان هستی از نور خداست و خدا نور جهان است. و انسان دوزخی ساقط شده در ثقل و ماده است، یعنی سقوط در اسفل السافلین. انسان دوزخی موجودی گرفتار عدم است و عدمی است که از وجود یافتن اکراه دارد و نمیخواهد وجود داشته باشد و خلیفه خدا باشد. پس دوزخ حاصل جنگ با وجود خیش و خداست. دوزخ برای کافران به منزله تمامیت وجود واقعیت جهان است، ولی برای اهل بهشت اصلاً دوزخ وجود ندارد و چون دوزخ اصلاً وجودی ندارد در بهشت هستند. همانطور که دوزخیان به کلی منکر وجود بهشت می باشند و برای آنها بهشت وجود ندارد و برای همین هم در دوزخند. دوزخ جهان ریایی و غیر واقعی و نمایش است، مثل صحنه تئاتر که در عین حال که واقعیت می نماید اصلا واقعیت ندارد، بلکه خیال واقعیت است و خیال واقعیت ضد واقعیت است و تحریف و تکذیب واقعیت است و تلاشی مذبوحانه برای بازآفرینی واقعیت است. دوزخ تلاشی ناکام و سراسر عذاب برای بازآفرینی بهشت است، درست مثل کل این تمدن معاصر و دانش و فنون و هنرها و فلسفه هایش که چیزی جز تلاش ناکام و عذاب آور برای بازآفرینی بهشت نیست. همه ایدئولوژی های مدرن نیز سناریوی بازآفرینی بهشت است و همه به دوزخ می انجامد. و رهبری جهانی این تئاتر بازآفرینی بهشت را هم ابلیس بر عهده دارد، زیرا از بهشت خدا رانده شده و تبعید در اسفل السافلین دوزخ است. و این است که کار کشته ترین و قدیمی ترین دوزخی است و پیر و مراد دوزخیان است و سلطان ذهن پرستان و نابغه کامل خیال و تصور است. و همانطور که قرآن کریم می‌فرماید شیطان به امر خداوند به دروغ گویان و ریاکاران نزدیک می شود و آنها را به سوی بهشت خیالی و دروغین خودشان که در واقع همان جهنم است رهبری می کند. و این جزای دروغ و ریای آنهاست که به سوی دروغ و ریای خود هدایت می شوند و دروغ نمی گویند مگر به خودشان. و همه کذابان جهنم را بهشت میپندارند و عدم را وجود مینامند و مرگ را زندگی میفهمند و خیال را عین واقعیت میبینند. جهنم همان بهشت ریایی کافران است که به نام خوشبختی و رفاه و پیشرفت به آن وانمود میکنند، در حالی که میدانند که چیزی جز بدبختی و عذاب و درماندگی نیست. جهان صادقان بهشت است و جهان ریاکاران دوزخ است. هرچه که ریاکاران خیال پرست در واقعیت بخشیدن به اوهام و ذهنیت خود ناکامتر می شوند، به سوی راه و روشها و ابزارهایی می روند تا خیال و قدرت تخیل و ظن خود را قدرت و قوت بخشند تا شاید به واقعیت ذهن خود برسند، زیرا ابزاری جز خیال ندارند. و خداوند می فرماید
بدانید که اکثریت مردم جز ظن خود وسیله‌ای برای زیستن ندارند. آنها را پیروی نکنید که شما هم گمراه می‌شوید. و یکی از آخرین ابزاری که برای قوت بخشیدن به خیال بافی خود به آن متوسل می شوند الکل و مواد مخدر است که به قول شمس تبریزی خیال شیطان است و به قول قرآن محصول درخت زقوم است که آخرین پناهگاه و امید دوزخیان برای رهایی از عذابها و رسیدن به کام خویش است که به واسطه این درخت به اشد ناکامی و رسوایی و عذاب میرسند. و رشد سرسام‌آور اعتیادها در تمدن معاصر از نشانه های نهایی طبقه هفتم دوزخ و حوزه درخت زقوم است و اشد جنون خیال پرستی است و همین خیالات شدید و متنوع حاصل از الکل و مواد مخدر و داروهای اعصاب و روان است که عامل اعتیاد به آنها می شود که به قول قرآن نه بقا می بخشد و نه از آن رهایی می یابند. استهزاء. یا ابد السارین یا اشکر المسرورین. قرآن کریم می‌فرماید هرگاه که رسولی و شاهد و مخلصی را به عنوان نور هدایت به سوی بشر فرستادیم همگی او را استهزا نمودند و به آنها نسبت ساده‌لوحی و جهل و جنون یا جادوگر دادند و به آزار و حتی قتلشان همت نمودند و یا از دیارشان بیرونشان کردند و گفتند که شما اگر از نزد خدا هستید پس چرا فقیرید و از همه بیچیزترید و جز ساده‌لوحان و جاهلان و فقیران شما را تبعیت نمی کنند. هیچ حقی در نزد شما نیست و بلکه آدم‌های زج کشیده افسون شده ای هستی. مسخرگی نمودند و به زودی خدا نیز آنها را مسخره خواهد نمود و گفته می شوند که امروز بسیار گریه کنید. استهزاء عمومی ترین نوع برخورد اکثر مردم نسبت به مردان حق و اهل معرفت در همه دوران تاریخ در همه مکانها بوده است و نخستین واکنش جامعه در مقابل حقایق و معارف دین خدا مسخرگی و خنده و ابتذال است و به بازی گرفتن. چرا که لعب و لهو سنت عام بشر کافر و جاهل می باشد در مقابل همه مسائل جدی و حیاتی عالم هستی. و مرحله بعد از استهزاء تهمت‌های ناروا نسبت به مؤمنان می باشد که نخستین این تهمت‌ها نسبت جهل و جنون است و ادامه این تهمت آن است که مردان خدا را ساحر و جادوگران برجسته‌ای می‌خوانند و این تهمت نهایتاً به آنجا ختم می شود که می‌گویند اینها آدمی زاده نیستند و بلکه فرشته یا خدایانند. در جریان تحول و تکامل این منطق انکار مردم نسبت به دین و مردان حق می توانیم به حقیقتی بزرگ برسیم که بخش بنیادین مردم شناسی را تشکیل می دهد و در عین حال سنت عام تاریخ را هم به نمایش می گذارد. تهمت جادوگری به مردان خدا آنگاه شروع می شود که معجزات و کرامات و حجتهای آشکاری از وجودشان بر مردم علنی می شود که دیگر هیچ گونه قادر به انکار آن نیستند و این مرحله از منطق انکار در مقابل ایمان به منزله نقطه عطفی می باشد که دوران استهزاء را جبران ختم می کند و آنها را جبران به جدیت و تعمق وامی دارد تا از جهل و انکار خود دفاع کنند. زیرا تمامیت قدرت جاهلانه و کافرانه خود را در خطر نابودی و مسخره شدن میابند و میبینند که همان استهزاء به خودشان بازگشته است و این خودشان هستند که بتالت و بیهودگی و مسخرگیشان بر ملا گردیده و به خودشان بازگشته است.
و همه مکرها و دانش و فن و تجربه منکرانشان رسوا شده و از کارایی ساقط گردیده است و در معرض فروپاشی قرار گرفتند، هم به لحاظ روانی و هم به لحاظ حیات اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی. و آخرین مرحله دفاع کافرانه اهل کفر از ماهیت باطل خیش معمولاً پس از مرگ مردان حق بروز می کند که همانا تهمت فرشته و جن بودن است که تا سرحد اتهام خدایی پیش می رود و این کمال اوج رسوایی و مسخره شدن منکران است که در مرحله آغاز به کلی این مردان حق را احمق می خواندند و نهایتا آنها را به مقام خدایی و علم بر عالم غیب رسانیدند. و این تضاد کاملی است که از کافران در رابطه با مخلصان و انبیای الهی بروز می کند و مظهر اشد رسوایی و مسخرگی و جهل و بطالت کافران است که از انکار کامل خدا و عالم غیب به تصدیق اجباری آن می رسند که تهمت جهل تبدیل به علم غیب و نسبت فقارت و حقارت تبدیل به خدایگونگی می شود و این گونه است که خنده و مسخرگی آنها تبدیل به گریه و جدیت خارق العاده ای می گردد. این بدان معناست که سنت عمومی مردم در طول تاریخ نسبت به انبیا و اولیای خدا و حقایق دین در سمت تأیید و تصدیق قرار دارد و کل بشریت نهایتاً به تصدیق حق و حقانیت مردان خدا میرسند و جز این راهی ندارند، ولی این تصدیق اجباری و جاهلانه و متکبرانه هرگز به حالشان اثری ندارد و آنها را در مسیر هدایت و سعادت قرار نمیدهد و بلکه تصدیقی با زجر و اندوه و گریه است، همانطور که در جهان و تاریخ اسلام و خاص شیعه شاهدش هستیم. پیروان گریه‌ای و زجری و سینه زنی دین، پیروان جبری و اکراهی و کبری و جهلی و انکاری دین هستند و هنوز هم به مردان حق و دین خدا به چشم علما و صدیقین و حق پرستان واقعی زمینی و بشری نگاه نمی کنند و در جوهره اعتقاد و علمشان علنا می توان دید که هنوز همان تهمت‌های نخستین وجود دارد و حکومت می کند و پیامبران و امامان و اولیای خدا را چیزی در حد فرشتگان و ساحران و آدمهای آسمانی و غیر خاکی می دانند و برخی هم اصلا آنها را خدا می خوانند و به این طریق هنوز بر انکار خود اصرار دارند تا عمل و باطن خود را اصلاح نکنند و در مسیر معرفت قرار نگیرند. آنها را بیش از حد بالا میبرند تا اعمال زشت خود را توجیه و تصدیق کنند. پس هنوز هم انکار نسبت به دین و مردان خداست و تصدیق نسبت به جهل و کفر و تکبر خودشان می باشد. و این است مصداق این کلام خدا که و امروز بسیار گریه کنید به واسطه خنده هایی که بر فرستادگان خدا نمودید. و این گریه و زاری و خدازاری که در همه ادیان در طول تاریخ پدید آمده است، ادامه همان سنت کافرانه و مسخرگی و لعب و لهو نسبت به دین و خدا و رسولان و مردان حق می باشد که و امروز خدا شما را استهزا می کند. و اوج استهزای خدا درباره استهزای کافران این است که متکبران و کذابان با تمام ادابت و لجاجتی که درباره مردان خدا و دین دارند و با تمام انکار و استهزایی که در دلشان نسبت به حقایق وجود دارد، به درجه‌ای از عذاب میرسند که روی به خرافات و شدیدترین و مسخره ترین نوع تقلید در دین می کنند. گرایش به رمالی و فالگیری و جنگیری و احضار روح و دعانویسی و دخیل بستن به اماکن مذهبی و نظر و نیاز به درگاه مردان حق تا سرحد جنون و ابتذال از نشانه های آشکار استهزای خدا درباره آنهاست.
و عموما هم کسانی به ناگاه به چنین روشی منافقانه و مضحک و جنون‌آمیز در دین میرسند که تا دیروز علنا بر علیه دین و مردان حق طنز و هجو میگفتند و مسخره مینمودند. این نوع گرایش در دین که سنت عمومی جامعه می باشد حاصل عذابهای رسوا کننده خداست و ادامه و دگردیسی همان اتهامات ناحق به انبیا و اولیا و عرفاست و اعتقاد به جهل و جنون مردان حق و اعتقاد به درماندگی و حقارت و زجر شدگی مردان خداست که به اعتقاد به سحر و جادو و فال و فوت و دعانویسی و جنگیری رسیده است و آنها را به گریه و فغان و اشد زجرهای آشکار رسانیده است. این همان است. این تصدیق مالی خوریایی نتیجه جبری همان انکار مالی خوریایی است. این گریه و فغان نتیجه جبری همان خنده و مسخرگی است. مسخره کردند و مسخره می شوند، دیوانه خواندند و مجنون می شوند و به جنگیری می افتند و بر حق خندیدند و حالا گریه می کنند. زنده مردان خدا را انکار کردند و توف و لعنت نمودند و حالا قبرهایشان را میلیسند و میبوسند و سجده میکنند. و این سنت مردگی و مرده پرستی جامعه است و سنت خداست در مردم و هیچ کس نمیتواند سنت خدا را تبدیل کند. قرآن. اصولاً مسخرگی و مسخره کردن و طنز نمودن و حجب ساختن محصول مستقیم و فی‌البداعه و آنی مسخره شدن و باطل گردیدن است و ظهور بطالت است و اعتراف بر بطالت است. زیرا هرگاه که نور حق و هدایتی از انسانی مخلص بروز می کند، ظلمت و جهل و بطالت را رسوا می سازد و باطل پرستان را بر بطالتشان آگاه و بینا می نماید که اگر حق را تصدیق و پیروی نکنند که اکثرا نمی کنند، جبران به وادی مسخرگی و ابتذال و حجو می رسند و این همان خود را مسخره کردن است و این حق است که باطل را مسخره می کند در نفس متکبران و تکبر ریایی کافران را بر آنها می شکند و حجو می کند. و امروزه که دوران ظهور شدیدترین و همه جانبه ترین انواع ابتذال و مسخرگی و طنز و حجو می باشد، دال بر ظهور اشد بطالت است. از بطن تمدنی باطل که آگاه شده است به بطالت خیش در مقابل حقایق دین انبیا و اولیای خدا و چون تسلیم نمی شود به دست خودش مسخره می شود، تا آنجا که روح حاکم بر هنر و ادبیات و آداب روزمره مردم مال پرست و شیء پرست معاصر همانا مسخره شدن به دست خیش است که به نام هنرهای مدرن بروز می کند و تبدیل به مسلک آخرالزمان می شود و سران این استهزا به عنوان نوابغ بشری مورد حمایت دول و ملل قرار می گیرند و تشویق می شوند و بودجه های کلانی هم در هر جامعه‌ای صرف همین خودمسخرگی می شود. خودمسخرگی امروزه به تدریج به عنوان نوعی مسلک اجتماعی و مذهب روانی در همه طبقات مردم در حال انسجام و تدوین است و فلسفه و علمش را هم فراهم می کنند و در دانشگاه ها تدریس هم می کنند. برای همین است که سنت و آداب و هنر و اندیشه اکثر مردم و رهبران آن در طول تاریخ یا تراژدی یعنی بر خود گریستن است و یا کمدی یعنی بر خود خندیدن و این هر دو جریانی واحد و توأم است که پا به پای یکدیگر رشد می کند و آشکار می شود و به یک شدت رابطه ای مستقیم پیدا می کند و این دو روی سکه کفر و جهل است که حاصل خندیدن بر مردان حق است و گریستن بر آنان و هر دو ماهیتی انکاری و کبری و عداوتی دارد. این گریه عذاب آن خنده است.
گریه باطل بر حق همان خنده حق است بر باطل. استهزاء مردم نسبت به مردان حق استهزای عدم است بر وجود، یعنی حق. زیرا مردان حق دعوت کننده عدمیان، یعنی مردم به سوی وجود هستند که خداست، و استهزای خدا نسبت به مردم به صورت گریه مردم کافر است بر مردان حق که بروز می کند، و این گریه مردم کافر بر عدمیت و بطالت خویش است و خنده وجود است بر عدم. این وجود است که عدم را به استهزاء می گیرد. ولی همین استهزای خدا نسبت به متکبران و عدم پرستان رحمت فوق العاده و قهری اوست، چرا که چه بسا در همین گریه هایی که مردم متکبر و عدم پرست بر مردان حق می کنند دلهایشان را به نور حق و وجود روشن کنند و ایمان آورند و نجات یابند و از عذاب برهند. پس خرافه پرستی اکثر مردم در دین حاصل اشد انکار و تکبر و ستم آنهاست نسبت به حقایق و مردان حق. پس خرافه پرستی عذابی است بر منکران دین، و در خرافه پرستی شدیدترین نوع کفر را که نفاق است میتوان در عمل روزمره خرافه پرستان به عینه تماشا نمود، و منافقان در شدیدترین نوع عذابهای دنیا و آخرت و ظاهر و باطن قرار دارند. عذاب نفاق حاصل کفر است. اصلا نفاق و ریای در دین حاصل نهایی انکار دین است. همه دشمنان حق و مردان حق نهایتاً به مذهبی جنونی روی می آورند و در آن به عذاب می رسند. خرافه پرستی در دین همان جنون است که قرآن می‌فرماید اکثر مردم جن را می‌پرستند و مجنون هستند، و دیوانگان یا در حال گریه و خودآزاری هستند و یا در حال لودگی و مسخرگی. و این وضع بر اکثریت قریب به اتفاق مردم جهان حاکم است و در درجات گوناگون دیده می شود. در مراسم عزاداری و خودآزاری اکثر شرکت کنندگان در زندگی روزمرهشان اهل مسخرگی و لعب و لهو دائمی هستند. این خنده و گریه هر دو امری واحد است و از رحمت قهری خداست بر کافران منافق تا تعادلی در حیات خاکی به دست آورند و مهلت داده شوند تا شاید توبه کنند و به تعادل و عدل وجودی بازگردند و به عقل و ایمان آیند. جهاد یا انذر المجاهدین یا اجهد الوارین. قرآن کریم می‌فرماید انسان را بهره ای نیست مگر به اندازه سعی که می کند. این بازدهی چه خیر باشد یا شر به هر حال سعی انسان است، و نیز می‌فرماید خداوند هیچ کس را بیشتر از توانش تکلیف نمی کند. پس میزان سعی در ظرفیت توانایی بشر است که سنجیده می شود و خود توانایی در نزد خدا ملاک نیست و بلکه توانایی ها اعم از مادی یا معنوی و ظاهری یا باطنی فقط امتحان و امانت است و چه بسا از دست می رود یا به دست می آید و مسئله ثابتی نمی باشد. و جهاد به لحاظ لغت و عرف به معنای سعی شدید است. توانایی ها و مخصوصاً توانایی های اکتسابی و عاریه‌ای مثل مال و فرزندان و قدرت سیاسی و نظامی و سواد و دانش فنی و هنرهای آموزشی و امثالهم و نیز قدرت بدنی هیچ کدام از عواملی نیستند که بتوانند سعی بشری را در حوزه حیات و هستیش شدت و قوت بخشند و به لحاظ کیفیت و ماهیت درونی غنی نمایند و سرعت دهند، بلکه فقط وسعت ظاهری و کمی میبخشند و همین.
و حتی در اکثریت موارد موجب می شوند که امر را بر فرد مشتبه نمایند و او را فریب داده و مغرور کنند و به ناگاه ساقطش نمایند. آنکه بر توانایی های خود اعم از توانایی درونی یا برونی تکیه می کند و به آن مغرور می شود، همواره رسوا و ناکام می گردد. سعی شدید و جهاد همواره از حوزه‌ای از وجود فرد برمیخیزد که به میزان شدید از قوا و توانایی های غیر خودی پاک شده باشد. شدیدترین سعیها و عالیترین نتایج حاصل حوزه های پاکسازی شده وجود از غیر است، یعنی محصول تزکیه نفس است. و اشد سعیها و جهاد اکبر محصول آن حوزه از نفس است که حتی از خود هم پاک شده باشد، زیرا این حوزه خداست که مظهر اراده و قدرت و جهاد لامتناهی است. خداوند نیز اهل جهاد است و این امر در قرآن مذکور است و جهاد خدا سعی مطلق است که به نقل قرآن بی کمترین زحمت و در کوتاه‌ترین زمان و در کمتر از چشم به هم زدنی جهان را از عدم به وجود می آورد و هرگاه هم بخواهد هر چیزی را محو یا اثبات می کند و هر آن در حال خلقت جدید است. حوزه پاک شده از غیر و نیز از خود حوزه است که قدرت خلاقه دارد و کانون جهاد کبیر و عمل خدایی است. همانطور که در قرآن در سوره توبه آمده است، جهاد اکبر همان شرک زدایی از وجود در درون و برون است و تزکیه کامل نفس است و به اخلاص و توحید رسیدن است. و علی علیه السلام هم جهاد اکبر را همان معرفت نفس نامیده است که موجب تزکیه و پاکسازی نفس می باشد و خود معرفت بر نفس موجب گشایش و کشف حوزه های کاملا جدید در نفس می شود و همین است توانایی حقیقی و خودی که بر سعی و تلاش و جهاد انسان در زندگی قوت و غنا می بخشد. معرفت نفس موجب کشف قدرت خودی است و معدن قدرت لایزال الهی است که هرچه از آن بهره گیری و به کارش بندی و در مسیر حق اندازی عظیمتر و جدیدتر می گردد، حالان که توانایی های بیرونی نه تنها همواره تحلیل رونده است و بالاخره نابود می شوند، بلکه وجود و نفس انسان بر اساس این توانایی ها تحلیل می رود و خسته و هلاک می گردد و تحقیر می شود و بخیل بار می آید و حریص و قحطی زده می آید. و در این حال جهاد به نفس و جهاد با مال هر دو در قرآن به مؤمنان توصیه شده است تا هدایت شوند، زیرا در این جهاد دو جانبه مال تحلیل می رود و نفس قوی می شود و نهایتاً جهاد اکبر که معرفت نفس است اجتناب ناپذیر و ممکن می گردد. تا زمانی که آدمی بر غیر خود حساب و اتکایی دارد، به همان میزان از قوت و قدرت خود بیگانه و محروم است. پس کل درجات سعی و جهاد همان مراتب ایثار است که دو مرحله کلی دارد: گذشتن از همه اکتسابات و خودهای آریه‌ای و غیری و آرزوهایی که موجب پدید آمدن سعیهای بیهوده و آریه‌ای می شود و منجر به ناکامی می گردد. و این مرحله جهاد فی سبیل الله است، یعنی سعی شدید در راه رسیدن به خدا، که جز از طریق گذشتن از همه وسائل و مسائل مانع راه نمیتوان این راه را طی نمود و این همان گذشتن از دنیاست که خداوند خطاب به رسولان و مخلصان میفرماید: چشمت را بر این کالای ناچیز دنیا به کلی ببند که اجر تو در نزد خداست. از طریق این گذشت و ایثار است که آدمی از غیر پاک شده و به خود میرسد و به پشت در به ورود به خیش قرار میگیرد
و این جایگاه مقام صلات است به معنای وارد شدن و جز به واسطه امام حی و حاضر که دوست مخلص و از اولیای خداست نمیتوان اهل صلات شد و بر خود وارد گردید، همانطور که امام صادق میفرماید بی امام را صلات نیست. و بیشک انسان رسیده به خود دیر یا زود به امامش میرسد و از درب وجود امام بر خود وارد می شود و این آغاز ولایت است و امامت. زیرا بدون گذشتن از من و منیت نمیتوان بر خود وارد شد و در حب و ارادت قلبی به دوست است که من حل میگردد و از میان بر میخیزد. که حافظ شیرازی علیه السلام میفرماید تو خود حجاب خودی حافظ از میان برخیز. و نیز در حدیثی از امام صادق علیه السلام داریم که میان خالق و مخلوق حجابی جز خود مخلوق نیست. و مقام ولایت یعنی دوستی آن بردارنده حجاب منیت است و اذن دخول به خود را میدهد. و از اینجاست که جهاد فی الله که از عجیب ترین بیان قرآن کریم است آغاز می شود، یعنی جهاد در خدا. و معلوم می شود که حوزه خود همان حریم خداست و خودشناسی خداشناسی است کاملا حق است. و چون بر خود وارد می شوی جهاد در خود نما که خداوند می فرماید ای مؤمنان جهاد کنید در خدا به اندازه جهاد خدا، که خداوند در دین هیچ مشکلی و تردیدی برای شما قرار نداد. و جهاد خدا همانطور که گفته شد خلقت آدم از عدم است و وانهادن خود به انسان و انسان را بر خود برگزیدن و خلیفه خود قرار دادن. این است حق جهاد خدا درباره انسان. حالا انسان بایستی به خدایش آری بگوید و رحمت او را رها کرده و به نعمتش که از خود گذشتن است متوسل شود. زیرا وقتی که انسان بر خود وارد شد و اهل معرفت نفس شد تازه خود را کشف کرده و خودیت خود را میابد، ولی هر آنچه از خود را که میابد بایستی محول کند به خدا و از آن بگذرد برای رضای او. و این امتحان کبیری است و جهاد اکبر همین است و بسیار شدیدتر است از ایثار جان و نان و نام. اینجا ایثار وجود است و همان امتحانی است که علی نخستین بار در تاریخ از عهده اش برآمد و همان امتحانی است که پیامبر می‌فرماید علی علیه السلام به چیزی امتحان شد که هیچ کس امتحان نشد. و با این امتحان کبیری که علی در آن سرافراز آمد به مریدان و مؤمنانش نشان داد که گذشتن از وجود همان وجود یافتن است و بر مقام خلافت اللهی خود رسیدن است و اشد کرم و مهر و عشق پروردگار است. همانطور که در جهاد بر علیه دنیاست که آدمی به حیات و لذت حقیقی در دنیا میرسد و با جهاد بر علیه منیت است که به ولایت میرسد و میتواند بر خود وارد شود. با جهاد بر علیه وجود خیش هم صاحب وجود می شود و موحد می گردد و مظهر وجود می آید. دنیا، امکانات، توانایی ها، من، وجود، همه امانت‌های الهی در نزد بشر است که در آن هیچ دخل و تصرف نمیتواند داشته باشد و نمیتواند صاحب آن گردد مگر در وادی جهاد و گذشتن از آنهاست که به آن میرسد و از آنها برخوردار میشود و معنای حقیقی زنده و موجود میگردد. پس جهاد اکبر در کمالش همان قیامت وجود است و لقاء الله. و این است که علی را پیامبر پرچمدار قیامت می نامد. جهاد به لحاظی درجات هجرت است که در قرآن کریم مکرراً به مؤمنان توصیه شده است و اکثراً با جهاد آمده است. هجرت کردن از دنیا و از خود به سوی خدا.
هجرت از عزیزانی که منکر دین و راه سالک هستند و دعوت به کفر و شرک می کنند. هجرت از فامیل و شهر و وطن و هجرت از مردم. همه اینها درجات از خودگذشتگی است که موجب رسیدن به خود می شود. تا از خیال چیزی در نگذری به واقعیت آن نمی رسی و همه این جهادها به لحاظی جهاد بر علیه ظن است و هجرت از ظن است به سوی دل. زیرا همه داشته ها و امکانات آدمی خیالی بیش نیست و هرگز به آن نمی رسد و در اختیارش قرار نمی گیرد مگر اینکه از کل خیال خود بگذرد و این بزرگترین گام در جهاد است که چون از گل رهیدی به ناگاه اهل دل را میابی که در به ورود تو به توست و تو را به دلت هدایت می کند. و اینجاست آن کلام قرآن که دقیقاً سخن خلیفه خداست که به ضمیر ما سخن میگوید. و آنان که در ما جهاد می کنند به تدریج نشانه های ما را مییابند. و این وادی ولایت است که سالک جهادگر در وجود امامش خدایش را مییابد و تمامیت خود را دارا می شود و به لقاء الله می رسد و قیامت برای اهل جهاد همین است که تسریع شده است و در واقع از زمان سبقت گرفتند و پیشا پیش به دیدار حق رسیدند که می‌فرماید و آنان که سبقت گرفتند به پروردگار نزدیک شدند و در مقام قرب الهی علیین را یافتند و تصدیق کردند. و این دیدار با خدا در وجود امام یا علیوار است و اوج جهاد است و جهاد کامل است. در قرآن کریم مجاهدین در نقطه مقابل قائدین قرار دارند که به معنای نشستگان است. پس مجاهدین روندگان و سالکان الله هستند که به سوی خدای خود در حرکت هستند و لحظه ای سکون ندارند و این رفتن مبدأش خود است و مقصدش خداست. پس رفتن از خود به سوی خداست و حق خود را یافتن است. پس جهاد برعکس تصور عوام و اکثر به اصطلاح علمای دینی جنگیدن با ظالمان و نبرد مسلحانه نیست. فقط یکی از وجوه ممکن در مسیر جهاد الله ممکن است چنین باشد و یا ممکن است اصلا هم پیش نیاید. تازه چنین جهادی هم بی اذن امام و بی امام به کلی باطل و هوسرانی است، همانطور که مثلا نهضت زید پسر امام سجاد بر علیه ستمگران اموی و قاتلان شهدای کربلا هرگز به واسطه پدرش که امام زمان بود تصدیق و حمایت نشد و آن هم بر مصلحتی نبود بلکه بر حقیقتی اسلامی و ولایتی بود و همانطور که علی علیه السلام فرموده او اولین و آخرین فردی در تاریخ است که برای احیای دین خدا با کافران و منافقان جهاد قتالی کرده است. و ماجرای کربلا با همه شواهد تاریخیش برعکس تبلیغات منافقانه کوچکترین ربطی به مسئله جهاد قتالی ندارد و بلکه آشکار سازی بزرگترین حجت امامت در تاریخ است و مسئله دفاع از خویش است و اصلا مربوط به دعوی خلافت حکومتی امام حسین نمی شود که پدرش علی علیه السلام هم با اکراه و اجبار خلافت را پذیرفت تا حجتی را آشکار کند که ولایت غیر حکومت است. علی علیه السلام می‌فرماید که هر قومی لایق همان حکومتی است که داراست و با این حکم مسئله کاملا روشن است و جهاد بر علیه حکومتی به قصد نجات مردم یا احیای دین ربطی به اسلام و تشیع ندارد. در قرآن کریم مسئله دفاع مؤمنان از مستضعفین مؤمن است که می‌فرماید ای مؤمنان جهاد کنید در راه خدا برای نجات کسانی که میگویند پروردگارا از نزد خودت برای ما سلطان و یاور و دادرسی قرار بده و ما را از این دیار سراسر ظلم بیرون ببر.
پس این جهات هم کاملا روشن است که به چه صورتی است و برای چه کسانی است. کسانی که مؤمن هستند و تن به کفر و ظلم و خودفروشی به مردم و حکومتها نداده اند و ایمانشان در خطر افتاده است. و بلکه در قرآن آیاتی فراوان است که مؤمنان را به شدت از دخالت در اختلافات کفار و منافقان و مشرکین برحذر می دارد و می فرماید خداوند به واسطه ظلم آنها را به جان یکدیگر انداخته است تا عذاب و هلاک نماید و شما خودتان را کنار بکشید و در تجربه انواع جهادهای کاذب عصر جدید هم دیدیم و میبینیم که چگونه همه این به اصطلاح مجاهدین رنگارنگ که به نام خدا و یا خلق و سوسیالیسم و امثالهم با حکومتها و قدرتهای طاغوتی نبرد مسلحانه می‌کنند جز رسوایی و نهایتاً خودفروشی نصیب آنها نشده و به کلی از اعتقاد و ایمان اولیه ساقط شده و دست آخر تبدیل به نوکران بی مزد و مواجب و یا با مزد و مواجب ستمگران می شوند و به خدمت آنها در می آیند. زیرا نیت اولیه چنین جهادهایی هم چیزی جز به سلطه و حکومت رسیدن نبوده است، یا به نام خدا یا به نام طبقه کارگر و امثالهم. پس چنین اعمالی مطلقاً ماهیت جهادی به معنای قرآنی و اسلامیش ندارد و اصلاً مسئله هجرت که این همه در قرآن خطاب به مؤمنان آمده است راز رهایی مؤمنان از یوغ اسارت و نفوذ و حاکمیت های کفر و ستم است که بخش مهمی از جهاد فی سبیل الله می باشد و راز رهایی از جوامع ظالم و ظلم پرست می باشد و از نشانه های برجسته مؤمنان سالک و حقیقی است که می فرماید ای مؤمنان، اگر دین و ایمان شما در خطر است پس چرا فرار نمی کنید؟ و خداوند آنان را که بیدینی و کفر و ظلم و فساد خود را به گردن جامعه و حکومت می اندازند و فرار نمی کنند منافق می خواند. و این است که علی علیه السلام می فرماید زین پس سنت مؤمنان حقیقی ما سنت اصحاب کهف است، زیرا اصحاب کهف بزرگترین هجرت را در تاریخ انجام دادند و از شهرها به غار پناه بردند تا ایمانشان محفوظ بماند و در جهاد در راه خدا عاجز نگردند و به فساد کشیده نشوند. این یک سنت الهی و جاویده است که دین خالص و مؤمنان مخلص همواره از حکومتها منزه و بدور بودند، زیرا دین اکثریت قریب به اتفاق مردم شرک است و بهترین حکومتها هم حد اکثر مشرکند و مؤمنین مسئولند که دین خالص را همواره زنده نگه دارند و خدا می‌فرماید دین خالص فقط برای خداست نه خوش آمد مردم، و می‌فرماید بدانید که اکثر مردم از دین خالص بیزارند و این سنت تاریخ است و سنت الله است و می‌فرماید در سنت خدا هیچ کس نمی‌تواند تغییر و تبدیل بدهد و حکومت 5 ساله علی که تنها حکومت دین خالص بود در تمام مدتش شبانه روز در حال جنگ با گروه های مردمی بود، مخصوصاً با همان گروهی که دم در خانه اش با شمشیر او را دعوت به تحویل گرفتن حکومت نمودند و او از همان اول فرمود که نمیتوانید و قرآن میفرماید که حاکمان و سلطرانان بر مردم همواره فساد می کنند. حکومت اگر بر فرض هم به رأی اکثر مردم سر کار آمده باشد تازه حکومت شرک است که خدا می فرماید همواره اکثریت مردم مشرکند و شرک نابخشودنی ترین گناه در نزد خداست، پس حکومت کافران بهتر است و همه حاکمان مشرک تحت رهبری کفرند.